یکی از مخربترین جنبه‌های نبرد مجازی، تولید محتوای مخرب، اخبار جعلی و شایع‌سازی است. طبق برآورد متخصصان علوم ارتباطات، ایرانی‌ها 180 برابر مردم دیگر کشورها مورد هجوم عملیات روانی در فضای مجازی قرار می‌گیرند. این هجمه‌ها از کشورهای مختلف و با اهداف مختلفی انجام می‌شوند. برای مثال، مسئولان عربستان سعودی واحد تولید و انتشار محتوا در فضای مجازی را در روز 20 اسفند سال 96 توسط محمد بن سلمان ولیعهد این کشور و با حضور مریم رجوی سرکرده منافقین راه اندازی کردند. همچنین با حضور ترامپ، عبدالفتاح السیسی رئیس جمهور مصر و ملک سلمان پادشاه عربستان سازمانی به نام مرکز جهانی مبارزه با افراط‌گرایی افتتاح کردند که علیه ایران و شیعیان فعالیت می‌کنند. طبق آمار منتشر شده، تنها در ناآرامی‌های سال 96 27% از هشتگ‌های تظاهرات سراسری از داخل عربستان منتشر شدند. همچنین واحد جنگ سایبری گروهک تروریستی منافقین در اردوگاه تیرانا واقع در کشور آلبانی فعالیت می کند. در این واحد بیش از 1500 نفر حضور دارند که هر کدام حدود 20 اکانت را مدیریت می کنند. این افراد به طور شبانه روزی مشغول تولید محتوای حرفه‌ای علیه مسائلی مانند ولایت فقیه، حجاب، رهبر انقلاب، سپاه، نیروی انتظامی، صدا و سیما، فرماندهان و مدیران موفق کشور هستند. به این دو مرکز اضافه کنید نیروهای آموزش دیده‌ای که به زبان فارسی مسلط هستند و از آمریکا، سرزمین‌های اشغالی و چند کشور دیگر بسیاری از مطالب، هشتگ‌ها، شایعات و خبرهای ناامیدکننده را در شبکه‌های اجتماعی و پیام‌رسان‌ها علیه آرامش روانی و امنیت ایرانی‌ها منتشر می‌کنند.